ассалому алайкум шунавандагони арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён. китоби чорум, гуфтори 106. چون خبری پیروزی ابو مسلم و تقسیم غنیمت‌های افسون جنگ به گوش خلیفه ابو جعفر منصور رسید، مرزوق نام مولایش را به حضور ابو مسلم فرستاد تا غنیمت‌های تقسیم شده را از او باز خواهد. ابو مسلم از این کردار خلیفه و مولایش که می‌خواستند در حضور لشکر اعتباری او را بکاهانند به خشم آمده گفت که مرا امینی آل محمد می‌خوانند. بو جعفر را بگوی که اگر چنان است که به خونهای ایشان استوار بودم، به خواسته ها هم استوارم. ابو جعفر منصور از خشم و تندروی ابو مسلم هراسیده پی برد که او عزم خراسان می نماید و احتمال از آنجا لشکری آزموده سیاه جامگان را گرد آورده او را سرنگون می سازد و به جایش خلیفه دیگری را می نشاند. از همین خاطر او تعجیلاً عهد ولایت شام به بو مسلم فرستاد به دست مولای خیش یقطین و او را پیغام داد که خراسان از ما دور است، تو آنجا به شام بنشین تا به ما نزدیک تر باشی و خلیفت از قبل خیش به مصر فرست تا هرگه که ما تو را خوانیم زود بیایی. بو مسلم را از آن کار خشم آمد و یقطین را گفت برو بو جعفر را بگوی که شام و مصر تو را باد، مرا خراسان بس است که مرا آنجا شغلها هست. و خود برخاست و راه خراسان گرفت. ابو مسلم که مکر و کینه‌ورزی خلیفه ابو جعفر منصور را می دانست، دعوت و درخواست‌های چندین کرته او را رد نموده سوی خراسان رهسپار شد. ابو جعفر منصور به تهلوکه افتاده سفیر پسی سفیر می فرستاد تا که ابو مسلم را با وعده منصب و قدرشناسی و ضرورت حضور او در مرکز خلافت از راه بازگرداند. عاقبت 5 تن از کسانی نزدیک خود و ابو مسلم را با پیغام و سخنهای نیکو و نامه‌های سرشار قسم و صداقت فرستاد و یکی از مقربان ابو مسلم را با نام ابو حمیده کفیل خیش نمود. طبری یکی از پیغام‌های ابو جعفر منصور را آورده که چنین است: و اگر همه پیغام‌ها بدهی و امیدها بکنی و نپذیرد و فرمان نکند، از او ناامید شوید، بگویید که من ایدون از خدای عزوجل بیزارم و از محمد المصطفی صلی الله علیه و سلم و از نسب وی بریدم که اگر تو که بو مسلمی بر رأی من نروی، از پی تو هیچ کس نفرستم مگر خود آیم به تن خویش. اگر به خراسان شوی و اگر به ترکستان و اگر به چین و هند، هر کجا که شوی از پسی تو همی آیم و باز نگردم تا تو را نکشم یا خویشتن را هلاک نکنم. و اگر باز آیی، همین سوگند بر من که بو جعفرم پسری محمد ابن علی و برگردنی من واجب است، اگر یک موی از آنی تو بیازارند
یا از ولایتی تو به هیچ چیز کم کنم، یا بدیل اندر از تو هیچ کی ندارم، و اگر تو را اندر نیت هیچ بدی دارم، و اکنون از این دو کار هر کدام که خواهی بگزین. ابو مسلم بعد استادگری وکیلانی چندین کرته خلیفه ابو جعفر با مقربان خیش مالک ابن هیثم، نیزکی تخارستانی و چندین بزرگان و دهقانان خوارزم و سوخت که همراهش به حج رفته بودند مشورت کرد و از آنها مصلحت پرسید. یاران او بازگشتنی ابو مسلم را به حضور ابو جعفر منصور نپذیرفتند و از قصد و بدخواهی خلیفه او را هشدار دادند. در این هنگام ابو جعفر منصور منشور نهانی به ابو داوود خالد ابن ابراهیم سابق سرلشکری ابو مسلم فرستاده او را قایم مقام خراسان و ماوراء النهر تعیین کرد و امر داد که به مقابل ابو مسلم برخیزد. ابو داوود تقریبا آغاز زمستان سال 755 نامه و عهد خلیفه ابو جعفر منصور را بر اهل سپاه نشان داده بیعت آنها را ستانید و نامه به ابو مسلم فرستاده عرض کرد که تو را آمدن به خراسان روی نیست که امیر المؤمنین خراسان را به من داد و منشور به من فرستاد و اگر تو اینجا آیی جز از شمشیر نبینی. ابو مسلم از این نامه عهدشکنانه ابو داوود تنگدیل شد و از غایتی کمی سپاه و آماده نبودن به محاربه هر دو جانب ناچار در انتهای ماه ینوری سال 755 بازگشتن را به حضور خلیفه ابو جعفر منصور پذیرفت. با امر خلیفه در شهر کوفه به استقبال ابو مسلم اعیان و اشراف و مقربانی دربار بیرون آمدند و او را با عزت و اکرام پیشواز گرفتند. سپاهیان ابو مسلم را در منزل و قصرهای جداگانه کنار شهر جای داده اسباب ضیافت و عیش و طرب را برایشان آماده ساختند. خلیفه ابو جعفر منصور با احترامی تمام چندین بار ابو مسلم را به حضورش پذیرفت و او را با خیرخواهیش دلپر ساخت. سپس از میان مقربانش 4 تن سپاهی بیباک و خونریز را انتخاب کرده با شمشیرهای تیز و عریان در پس پرده جای داد و ابو مسلم را به نشستی محرمانه و صحبتی خاصه تن به تن دعوت کرد. در میان این صحبت از روی رمز کف به کف گفت و 4 تن به ابو مسلمی بی سلاح یک باره حمله ور شده به جسمش 10 تیغ زدند. سرانجام جسم سراپا آغشته خون او را با فرش پیچانده در گوشه نهادند و با امر خلیفه خیانت پیشه و بدکین 1000 همیان زر خالص را به صفت پاداش به اهل لشکری ابو مسلم جوانمرگ رساندند و آنها را دلپر نمودند که پیشوایشان مهمان عزیز و خاصه خلیفه است و روزی چند به حضور آنها آمده نمیتواند. همین طریق پیشوای نهضت ملی مردمی خراسان و ماوراء النهر ابو مسلم خراسانی 24 شعبان سال 137 هجری مطابق به 12 فوریه سال 755 میلادی در عین کمالات جوانی و قولی در سن 33 یا 35 سالگی قربانی خیانت
و دسیسه خلیفه ابو جعفر منصور گردیده بزرگترین جنبشی عمومی خلقی بی سرور ماند. مرگ ابو مسلم بزرگترین فاجعه اهل خراسان و ماوراء النهر بود که راه را برای جنبش‌های استقلال خواهی آینده و بنیاد دولت‌های ملی نیاگان ما هموار ساخت و احساسی وطنخواهی و میهن پرستی طبقه های مختلف جامعه را گسترش بخشید. مطابق معلومات بعضی مورخان، جسد ابو مسلم را در اسکندریه مصر دفن کرده اند، ولی به اندیشه محقق ظهورالدین یوسفوف تربت او را عیاران و همصفان جنگ آزموده ابو مسلم به طور نهانی به خراسان انتقال داده در لوگر افغانستان به خاک سپاریدند. در بالای سنگ قبر ابو مسلم که در یک دیهه سبز و شادابی نزد برق بارک واقع است، آیتی چند از قرآن و ابیات زیرین ثبت است: 40 سال ابو مسلمی پهلوان، تبر کوفت بر فرق مروانیان. ز حد سمرقند تا مصر و ری، برانداخت تخمی خوارج ز پی. قتل ابو مسلم در میان مردم عرب و عجم شور و آشوب و جنبش‌های نوی مذهبی و استقلال خواهی برانگیخته، نقیبان و سردشکران و پیروان او را به مبارزه‌های نوبتی هدایت می‌نمود. بعضی از مورخان و اسلام شناسان خدمت‌های بزرگ تاریخی ابو مسلم را در جنبش‌های مذهبی و حرکت‌های انقلابی و استقلال خواهی مردم خراسان و ماوراء النهر کم زده، او را نسبت سیاست عباسیان به عهد شکنی و بدعت گناهکار می سازند. حتی بعضی تعصب ورزان اسلامی سهم ابوالعباس سفاح و ابو جعفر منصور را از بوده‌اش افزونتر نشان داده، ابو مسلم را به خیانت پیشگی و زیاده روی در امور دین و لشکر گناهگار می دانند و از زبان ابو جعفر منصور می آورند که اگر کنیزی بر این امر دعوت می کرد موفق می شد و اگر تو به نیروی خودت می خواستی قیام کنی از عهده یک نفر هم بر نمی آمدی. ولی در اصل ابو مسلم یک پیشوای واقعی، سیاستمداری دوراندیش، انسانی زیرک و قوی روح، جوانمردی جسور و دلاگاه بوده، با اراده قوی، ذکاوتی بی قیاسی لشکرکشی، هنری بی نظیری نبرد و میدانداری، صبر و تمکینی مردانه و روحی بی شکستش، قهرمانی بی مثل و مانند و ملی تمامی طبقه های مردمی اعتراف شده است. موافق معلومات مورخان، ابو مسلم جوانمردی سربلند و با شرف، خوشندام و کشاده جبین، دارای سیمای مردانه، قد و قامتی میانه و پیکری ورزیده بوده، طبیعتاً کم سخن و رازدار بوده است و حتی هنگامی که خلیفه ابوالعباس سفاح سبب پیروزی و کامیابی های ابو مسلم را می پرسد، او در پاسخ می گوید که صبر را پیشه خود کردم و راز خود به کسی نگفتم.
کشتاری ناجوانمردانه ابو مسلم جهان آن روزه اسلام به خصوص مردمی وطن پرست ایران زمین را گرفتاری اندوه و همدردی ها نموده، کار و پیکار و جسارت و جوانمردی او وردی زبان ها گردید و به دعوای خونخواهیش چندین آشوب و شورش های مذهبی و اجتماعی سر زدند. روحی بیگزندی ابو مسلم در سنگری آشوبگران و خونخواهان سیر کرده درباره او داستان و روایت ها و قصه های واقعی و تاریخی را با نام ابو مسلم نامه پدید می آورد و چون مشعلی جاویدانه مردم را به مبارزه استقلال خواهی و تلاش های وطن پرستی هدایت می نمود. یکی از اولین شورش هایی که بعد مرگ ابو مسلم سال 755 در خراسان سر زده تمام قسمت شرقی، مرکزی و شمالی ایران را فرا گرفت، شورشی سنباد مغ بود. قیام سنباد مغ. سنباد به قول طبری مجوسی بود از مردمی دهکده بنی شاپور به نام آهن. او شاید هنگام دعوت ابو مسلم در شهر نیشاپور با چندی از ملتگرایان و تندروان قوم عرب گرفتاری نزاع شده. در سیمای ابو مسلم یک حمایتگر و پشتیبان واقعیش را پیدا می کند و از او مدد می پرسد. ابو مسلم از عسکران خود 2000 نفر سوار را به اختیار او و برای مدد رساندن به او فرستاد. سنباد با این قوه مسلح عرب‌های نیشاپور را تماما کشته نیست کرد. خودش و برادرش لباسهای سیاه پوشیده طرفدار ابو مسلم و عباسیان شدند. وقتی که ابو مسلم از طرف عباسیان کشته شد، همین سنباد اولین کسی بود که به طرفداری ابو مسلم خروج کرده به مقابل عرب‌ها و اسلام شورش برپا کرد. در یک مدت کوتاه شماره زیاد آشوبگران در اطراف سنباد گرد آمده. نیمه اولی سال 755 بعد فتح نیشاپور و دیگر ناحیه های اطراف آن به سوی ری حرکت می کنند. سنباد تحت شعاری ما باید قصاص خونین ابو مسلم را گیریم، مردم آشوبگری مضافات های خراسان و تبرستان را به پا خیزانده شهرهای ری و قمیس را ضبط نمود و به سوی قزوین حرکت کرد. خلیفه ابو جعفر منصور از این آشوب به هراس افتاده سرلشکری را با نام جوهر ابن مرار الاجلی با 10,000 سپاه به مقابل او فرستاد. به قول طبری سنباد در ری خزینه ابو مسلم را به دست آورده گفت: من بدین خواسته حق ترم که من به طلب خون خداوندی این خزینه همیشه شوم. ولی سنباد در جریان محاربه ناگهانی شکست خورده به سوی همدان عقب نشینی کرد و در نیمه راه ری و همدان به قوشنهای تازدم خلیفه با سروری محمد ابن اشعث دچار آمده اسیر افتاد و کشته گردید. در شورش سنباد طبقه های گوناگون مردم
و پیروان مذهب‌های گوناگون از جمله آتش پرستان، مزدکیان، شیعه‌ها، خرمدینان و راوندیان همراه بودند که برانداختن خلافت عباسیان و ستانیدن قصاص ابو مسلم را هدف اصلی خود قرار داده بودند. به قول طبری از قیام سندباد تا به وقتی کشته شدن وی 70 روز بود. حق به جانب محقق معروف ایرانی عبدالرفیع حقیقت است که در این باب می گوید عصیان سندباد مجوس را باید امری مهم و پرمعنی دانست، زیرا نشان می دهد که ابو مسلم هدف جز استقلال ایران و رهایی دادن مردم این سرزمین از چنگال تازیان نداشته است و در آرای مذهبی خود نیز تعصب نمی ورزیده است و عموم ایرانیان را که از هر مذهب و فرقه و مسلک بوده اند مورد توجه و حمایت قرار می داده است. مطابق معلومات روضة الصفا با خیانت حاکم طبرستان سندباد و همراهانش به دست دشمن می افتند. به قول سندباد به دست این حاکم 6 میلیون تنگه را امانت گذاشته بود و بعد فاجعه شکست آبی این خزینه را گرفته دوباره لشکر آراستن می خواست. ولی از قضای تقدیر سندباد و چند از مقربانش خائنانه کشته می گردند و زن و فرزندان او را دستگیر نموده به غلامی می فروشند. بعد مرگ سندباد و یاران او در مضافات عراق آشوب دیگری سر می زند که در تاریخ با نام آشوب راوندیان خراسانی مشهور است. مطابق معلومات طبری راوندیان مردمانی بودند از بقیت لشکری بو مسلم از خراسان و ایشان را راوندیان گفتندی. مقداری 1000 مرد بودند و مذهبی تناسخ داشتند. مقالت ایشان آن بود که هر جانی که از تنی بیرون آید به تنی دیگر اندر شود، هم در آن ساعت و جهان همچنین بود همیشه. به قول راوندیان به انتقال روح ابو مسلم به جسم دیگری اعتقاد داشتند و فرصت مناسبی سربرداشتن را در دمشق می پاییدند. ابو جعفر منصور خطری این پیروان ابو مسلم را پی برده راوندیان اهل تناسخ را تعقیب نمود و چندی از پیشوایانش را به زندان افکند. پیروان این طریقت برای قصاص از ابو جعفر منصور و آزاد کردن همسفان زندانیشان آمادگی دیده تابوتی بر دوش با بهانه جنازه گرد آمدند و در زیر جامه هایشان سلاح نهان کرده به سوی کوچه زندان رهسپار گشتند. هنگامی که به زندان نزدیک رسیدند جنازه را بیرون انداختند و سلاح بیرون آوردند و بخروشیدند و در زندان بشکستند و آن یاران از زندان بیرون آوردند و سلاحشان دادند و کهندیز را از اندرون ببستند تا سپاه به کهندیز اندر نتوانست شدند و بازگشتند و به در کوشکی منصور شدند که او را بکشند. این آشوبگران قصر خلیفه را احاطه نموده به جان او خطر ایجاد می کنند و تنها بعد رسیدن سپاه افسون شکست خورده پراکنده می شوند. بعد آشوب سندباد و راوندیان برای خونخواهی ابو مسلم شورش دیگری تحت سروری استاد سیس سر زده پایه های خلافت عباسیان را
باری دیگر به لرزه آورد. شورشی استاد سیس. سال 767 در هرات و سیستان و دیگر ولایت‌های خراسان آشوب نوی سر زد که پیشوای آن استاد سیس و همصفی سیستانی وی قریش بود. نام اصلی استاد سیس بیها فرید بوده، خودش در بادغیس و کمال رسیده است. استاد سیس در اطراف خود شماره زیادی آشوبگران را به قبر تبری قریب 300,000 گرد آورده، چندین شهرهای اطراف هرات و بلخ را ضبط نمود و سوی مروارود حرکت کرد. در پایگاه مروارود به لشکر افسون خلیفه با سروری اجسم مروارودی دچار آمد که هنگام جنگی شدید اجسم کشته شد و لشکرکشان او رو به فرار آوردند. خلیفه ابو جعفر منصور به مقابل آشوبگران استاد سیس سرلشکری نامدار عرب خازم ابن خزیمه را با سروری 22,000 سربازی یککچین فرستاد. خازم به نبرد آمادگی تمام دیده از حساب سربازان فراری و دیگر هنگام جویان باز 18,000 داوطلب را گرد آورد و با شماره لشکری قریب 40,000 با شوبگران حمله آورد. در جریان جنگ شدید هر دو جانب تلفاتی زیاد دادند و در این نبرد قریب 70,000 فدایی استاد سیس کشته شد و بیش از 14,000 دیگر اسیر افتاد. استاد سیس با چند از مقربانش با آغوش کوه پناه برد و دیری نگذشته به دست افتاد و همراه فرزندان و اهل عائله‌اش در زنجیر و زولانه به حضور خلیفه فرستاده شد. خلیفه ابو جعفر منصور از غرور و گستاخی استاد سیس به خشم آمده او را به دار آویخت. دیرتر دختر استاد سیس با نام مراجیل، زن قانونی خلیفه هارون الرشید و مادری مأمون گردیده، در پشتیبانی و حمایتی عملداران و اهل دربار از خراسان و ماوراء النهر کشت. گذشته از این یکی از سرلشکران سابق ابو مسلم با نام اسحاق با خونخواهی و ستانیدن قصاص ابو مسلم برخاسته بازمانده های لشکری ابو مسلم و دیگر آشوبگران را گرد آورد و علیه عباسیان مبارزه های استقلال خواهی را براه انداخت. در اینجا سخن را به درازان نکشیده می افزاییم که در طی قریب نیم عصر آشوب و قیام های خرد و بزرگ زیر پرچمی کیش و مذهب های مختلف از جمله رویه های گوناگون اسلام بالا گرفته خاندان عباسیان را آرام نمی گذاشت. حتی طریقت با نام ابو مسلمیه پدید آمده بود که به عقیده آنها ابو مسلم خراسانی زنده بوده در کوه ری به دیدار خدا رفته است و خلیفه ابو جعفر منصور اشتباهاً ابلیسی را کشته است که به صورت ابو مسلم در آمده بود و ابو مسلم واقعی روزی از حضور خدا بازگشته عدالت و حقیقت را در روی زمین برقرار خواهد کرد و از مجرمان و گناهکاران خاندان عباسی و مسلمانان خیانت پیشه قصاص خواهد ستاند. شنوندگان گرامی، شما گفتار 106 رو از کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون تاجیکان در آینه تاریخ از اوریان
تا سامونیان شنیدید. راوی علیزاده عبدالرشید خوجمقو، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایانی گفتار از سلسله خوانش ادبی. شاد باشید.